मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे علی تو با حسن حرف میزنی دیگه. چی میخوای بگی؟ بگو چی شده؟ چرا ترسیدی؟ ها؟ منظورم اینه که چه حرفیه که مستقیم نمیتونی به من بگی و علی به من بگه؟ حرف خاصی نیست حسنا، تو داری اشتباه میکنی. علی من با تو حرف نزدم. امروز جواب همه سوالامو از مینا میخوام. من جوابگوی تو نیستم. چطور جوابگو نیستی ها؟ تو خونه من داری زندگی میکنی، منو فریب میدی، بعد اینجوری رفتار میکنی؟ من یه ثانیه هم نمیتونم تو رو اینجا تحمل کنم. برو بیرون. من از اینجا هیچ جایی نمیرم. چرا نمیری؟ این خونه منه. تو فراموش کردی قبل از تو اینجا خونه علیه. اگه اون بهم بگه از اینجا برو من میرم. حسنا ما با آرامش میشینیم حرف میزنیم باشه؟ نه امشب تصمیم گرفته میشه. تو اینو همین الان به همین لحظه از خونه بیرون میکنی. حسنا چی شده؟ تو به من شک میکنی؟ شک میکنم؟ من کاملا مطمئنم. تو همین الان باید اینو از خونه بیرون بندازی. من اینو اینجا راه دادم نه؟ حالا منم میگم بندازش بیرون. حسنا تو داری به تمنا توهین میکنی. آره این بهش برخورد ها؟ من که آدم نیستم، هیچی به من بر نمیخوره نه؟ وقتی من ناراحت میشدم اصلا بهش فکر میکردی؟ اصلا فکر میکردی که من چقدر دارم اذیت میشم و چی به سرم میاد؟ ببینم امروز تو چت شده؟ اینو از من داری میپرسی؟ باشه درسته، پس من بهتون میگم. تو نصف شب بیدار میشی و وقتی من خوابم میری پیش مینا. تو چی فکر کردی؟ که من هیچی نمیدونم؟ من همه چی رو میدونم. این همون اعتمادی بود که هیچ وقت نمیخواستی از بین ببریش ها؟ زود باش بگو چی میخواستی بهم بگی؟ همین که من با وجود دونستن همه چی چشمامو ببندم. اینو از این خونه بندازش بیرون. دیگه داره از حد تحملم خارج میشه. حسنا تو اشتباه فکر میکنی، اصلا همچین چیزی نیست. من هر چی میخواستم بفهمم فهمیدم. بهش بگو از این خونه بره بیرون. بس کن حسنا، تا کی خودتو فریب میدی؟ علی هیچ وقت مال تو نبوده. تمنا بس کن، من دارم حرف میزنم. چه حرفی میزنی؟ این دخترمه منه و من نمیتونم بیشتر از این فریبش بدم. چی؟
تمنا. من و علی نه، بلکه تو فریب میدادی مینا. من به خاطر تو چه کارایی که نکردم. از خودم بیشتر دوست داشتم و مواظبت بودم و تو اینطوری برام جبران کردی. همه بهم میگفتن ولی من به حرف هیچ کس گوش نمیدادم. ولی امروز همه چی رو فهمیدم. تو هیچ وقت دوستم نداشتی. حسنا، از اینجا برو بیرون. حسنا، حسنا، تمنا از اینجا هیچ جایی نمیره. آبم نیست. تو اینجا چی کار میکنی؟ چطوری اومدی داخل؟ خیلی راحت. خودت در رو باز گذاشتی و از من میپرسی چطوری اومدم داخل؟ تو چرا اینجا اومدی؟ دلم میخواست تو رو ببینم. از اینجا گم شو قبل اینکه یکی تو رو اینجا ببینه. کی میخواد ببینه؟ اوه آره، من فراموش کردم. خاله کجاست؟ منو پیشش نمیبری؟ ویکی لطفاً از اینجا برو. چت شده انی؟ تو همیشه مگه نمیخواستی مامان تو ببینم؟ منم فکر کردم که بیام ببینم. آخه تو چی میخوای؟ میخوای بدونی چی میخوام؟ من فقط ازت یه خواسته کوچیک دارم. چه خواسته ای؟ انی چی؟ چرا نباید بره؟ چرا؟ بهم بگو چرا نباید بره ها؟ آها، من چطور فراموش کردم؟ تو بگو این بچه ای که توی شکمت از کیه؟ این چه سوالیه حسنا؟ اوه، پس جواب همه سوالای اینو تو میدی. پس درسته جواب این سوالم بده. این بچه از کیه؟ حسنا، تو خیلی خوب میدونی که این بچه بیلوه. دروغ میگی. تو داری دروغ میگی. من امروز با بیلو حرف زدم. اون همه چی رو بهم گفت که بین تو و اون هیچ رابطه ای نبوده. بگو این بچه یکیه؟ بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. کافیه دیگه، بیش از اندازه شد. لطفاً این مسخره بازی رو تمومش کن. مسخره بازی نیست علی.
این مسخره بازی زمانی تموم میشه که به همه جواب سوالام برسم. پس تو بگو مینا، بابای این بچه کیه؟ یا تو اینقدر پست شدی که حتی نمیدونی بابای این بچه کیه؟ حسنا، بهت برخورد نه؟ قلبت شکست؟ اینجوری اذیت میشی وقتی یکی از حدش فراتر میره، درست مثل تو. انی؟ ویکی لطفاً از اینجا برو لطفاً. انی؟ عزیزم چی رو پنهون میکنی؟ مامانت که همه چی رو در مورد من و تو میدونه که من و تو چقدر همدیگر رو دوست داریم. این دختر کجا رفت آخه؟ انی دخترم. ویکی لطفاً از اینجا برو. حداقل به حرف من گوش کن. من به همه حرفات گوش میدم ولی فعلا از اینجا برو. نمیدونم کجا رفتی. انی دخترم تو کجایی عزیزم؟ پس یه کاری میکنم، همینجا پنهون میشم. آه انی تو اینجایی دخترم؟ من نگران شده بودم. تشنم شده بود اومدم آب بخورم. خوب عزیزم، زود بیا باشه. میام. چقدر میترسی؟ تو چی میخوای؟ تو که شماره تلفنتو به من ندادی. فکر کردم خودم بیام و بهت اینو بگم که نوبت قصه بعدی رسیده. اگه من بهت بگم که هیچ پولی بهت نمیدم چی؟ پس جواب منم تا آخر همینه که خودت مسئول آبروریزی خودت میشی و اما اون کاری که الان پیدا کردی از اونم اخراج میشی. فهمیدی؟ واسه همین هرچی من میگم همون کارو انجام بده. هم تو خوشحال میشی هم من خوشحال میشم. در ضمن نصف شب با این قیافه خوابالود زیباتر به نظر میرسی. علی، من بیشتر از این دیگه نمیتونم بشنوم. اجازه بده. چرا با اون حرف میزنی؟ من دارم از تو سوال میکنم. حسنا بریم تو اتاق. هیچ جایی نمیرم. امشب همه واقعیت رو باید بفهمی. واقعیت؟ آره. قسم میخورم که نمیتونی تحملش کنی. تمنا، زن پستی مثل تو هیچ وقت تو زندگیم ندیده بود. کافیه. قبل از این همه دریوری به حرفای من گوش کن. شوهر تو هنوزم عاشق منه و اون بچه ای که تو انقدر ازش میپرسی بچه ی کسی نیست جز علی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو چی کار کردی حسنا؟ تو چی کار کردی؟ چی؟
تو زدی. هنوز داری از من سوال میکنی؟ اینجا رو نگاه کن. این سوال از من میپرسی مگه من چیکار کردم؟ ها؟ چرا این کارو کردی علی؟ چرا به من خیانت کردی؟ من نمیخواستم فریبت بدم، میخواستم بهت بگم نتونستم. حسنا به توضیح میدم. نمیخوام چیزی بشنوم. فقط همین مونده که بگی از اینجا برم. من واقعا بدون سر و صدا از اینجا میرفتم. چرا با من این کارو کردی؟ حسنا من میخواستم بهت بگم ولی جرأتشو نداشتم. چیو میخواستی بگی؟ ها؟ این که به من خیانت کردی؟ علی تو که از خیانت متنفر بودی. چطور تونستی به من خیانت کنی؟ تقصیر من این بود که هیچ وقت ازتون چیزی نپرسیدم. شما دوتا با هم دنیا رو سرم خراب کردی. چرا مینا؟ چرا علی؟ چرا به من اون رویایی رو نشون دادی که نتونستی به واقعیت تبدیلش کنی؟ بس کن دیگه حسنا، این نمایش رو تموم کن. علی راضی شده، اون با من ازدواج میکنه ولی تو هم همسرش میمونی. ما در آرامش میتونیم با هم زندگی کنیم. چی؟ تو چی گفتی؟ خیلی عالیه. همه عمر به من چی میگفتی؟ که من لباسای کهنه تو رو میپوشم ها؟ امروز انقدر صبور شدی که لباسای کهنه منو بپوشی و مشکل نداشته باشی؟ نه، تو داری اشتباه میکنی. تو فراموش کردی علی برای من بود و برای من هست، برای منم میمونه. خب قضیه تموم شد دیگه. به شما دوتا زندگی جدیدتون رو تبریک میگم. بهتره که دیگه من از اینجا برم علی. حسنا تو چطور میتونی منو تنها بذاری بری؟ واقعا؟ چطور تو میتونی؟ داری مانع من میشی علی؟ با چه حقی؟ شما همه ی حقوقتون از دست دادین علی، فهمیدی؟ حسنا تو همسر منی، هنوز تو عقد منی. تو احساساتی شدی و این حرفا رو میزنی. تو نمیتونی منو رها کنی. تو نمیتونی. من دیگه با تو هیچ نسبتی ندارم. حسنا شما دوتا که دارید پیوند جدید میسازین، این وسط من چی کار دارم؟ حسنا لطفاً به حرفم گوش کن. حسنا
خیلی خوب میدونی که این بچه بیلوه. دروغ. تو داری دروغ میگی. من از اینجا هیچ جایی نمیرم. چرا نمیری؟ این خونه منه. تو فراموش کردی قبل از تو اینجا خونه علیه. اگه اون بهم بگه از اینجا برو من میرم. حسنا تو داری به تمنا توهین میکنی. بس کن حسنا. تا کی خودتو فریب میدی؟ علی هیچ وقت مال تو نبوده. حسنا تمنا از اینجا هیچ جایی نمیره. دیگه کافیه. داری خیلی زیاده روی میکنی. دیگه این مسخره بازی رو لطفاً تمومش کن. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم در این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم. از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. تو چی کار کردی؟ من چی کار کردم؟ خودتو به اون راه نزن تمنا. چرا این حرفا رو بهش زدی؟ بالاخره که یه روز واقعیت رو میفهمید دیگه. از همه چی باخبر میشد. من اگه میگفتم شاید میتونستم حسنا رو قانع کنم. من اونو میشناسم. مگه ندیدیش؟ اون هیچ وقت به این راحتی یا این موضوع رو قبول نمیکرد. برای همین تو بهش همه چی رو گفتی؟ اون بیچاره دلش شکست. تو کجا میری؟ دارم میرم با حسنا حرف بزنم. هیچ فایده ای نداره. ندیدی چقدر عصبانیه؟ تو چی میخوای؟ که بذارم بره؟ همینو میخوای؟ علی تو چرا منو دعوا میکنی؟ اون به حرف تو گوش نداد. تقصیر من چیه؟ باشه درسته ما اشتباه کردیم. ما معذرت خواستیم و اون باید میبخشید. تو میخوای با من ازدواج کنی. اونو که نمیخوای طلاق بدی. شوهر تو هنوز عاشق منه. بچه‌ای که انقدر ازش میپرسی برای کسی نیست جز علی. این نمایش رو تمومش کن. علی راضی شده. اون با من ازدواج میکنه و تو هم همسرش میمونی. امروز انقدر صبور شدی که لباسای کهنه منو بپوشی و مشکل نداشته باشی؟ تو داری اشتباه میکنی. تو فراموش کردی علی برای من بود، برای من هست و برای من میمونه.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حسنا، کجا داری میری؟ هر جایی برم، ولی اینجا نمیمونم. من نمیذارم جایی بری حسنا. نمیذارم از اینجا بری. دیگه اینجا نمیمونم علی. امشب همه ی حد و مرز و شکستی. یه ثانیه دیگه هم اینجا نمیمونم. نمیدونم چی میشه. ببین، من میدونم که علی بهت خیلی وابسته است. اگه تو بری اون خیلی ناراحت میشه. حسنا، تو هستی کنارش که حواست بهش باشه. نه حسنا، اگه تو میخوای من از اینجا میرم. ولی تو نرو. مردم چی میگن؟ که یه خواهر زندگی خواهرش رو خراب کرد. تو نیاز نیست به این چیزا فکر کنی. تو این جامعه این مردم هیچی نمیگن. به تو این خونه و این راحتی مبارک باشه. من اشتباه کردم. ازت معذرت میخوام. منو ببخش. نه، واقعا ازت معذرت میخوام. علی، من کی باشم که تو رو ببخشم؟ از خدا میخوام همیشه خوشحال باشی. دعای من همینه. تو نمیتونی منو ترک کنی. تو همسر منی، شریک زندگیمی. نه علی، هر نسبتی که با تو دارم فقط اسمیه. به علاوه پیوندی که روی کاغذه نمیتونه زنجیر پاهات بشه. و اون بچه‌ای که تو ازش انقدر میپرسی برای کسی نیست جز علی.
خانم چی کار میکنین؟ چی کار دارین میکنین خانم؟ به شما چه ربطی داره؟ حق با شماست، به من ربطی نداره. ولی اگه میخواین خودکشی بکنین با انداختن خودتون اینجا هیچ فایده ای نداره. چرا اینجوری نگاه میکنین؟ اگه به هم باور ندارین میتونین امتحان کنین و ببینید که نمیمیرید. آره اگه واقعا میخواید بمیرید پس باید از اون پل خودتون رو بندازین پایین. مالا مالا میره همه تو هی سهارا مالا مالا میره همه تو هی سهارا مالا مالا میره. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.